مردم 4 قسمه. یه قسم اینان که دعا میکنیم، اونایی که موفقن هر روز زیارت عاشورا میخونن که امر شده، تنها زیارتی که امر شده هر روز بخونید زیارت عاشوراست. اینقدر دیگه تو ذهن من. اینا هر روز این دعا را میکنن، انشاءالله هم موفق میشه. هم زندگانیشون زندگانی مثل اهل بیته، هم مردنشون عاقبت به خیر هستن. این یک قسم. یک قسم اینه که نه زندگانیشون زندگانی اهل بیته، نه مردنشون مثل دشمنای اهل بیت، مثل ابن سعد اصحابش، اینایی که اومدن به جنگ امام حسین علیه السلام. اینا نه دنیاشون مثل اهل بیته، نه مرگشون. شقی فی الدنیا و شقی فی الاخره. این 2 قسم. 2 قسم دیگه هست که یا اینو داره اونو نداره، یا اونو داره اینو نداره. یکی این که دنیاش مثل دنیای اهل بیت نیست، زندگیش با زن و بچهش، با اونی که ازش میخره، اونی که میفروشه، اونی که حکومته، اونی که کارمنده، اون که تاجره، اون که اهل علمه، اون که واعظه، اون که مرجع تقلیده. اونجور نیست، کم و زیاد داره. به نتیجه نفس اماره به سو درش هست، شیطان هم سر جاش که هست، دنیا و شهوات دنیا و زرق و برق دنیا، اما عاقبت به خیر میشه. خب ملاک عاقبته، شکی درش نیست. حالا اگر تو اون زندگی ظلمی داشته تصفیه میشه به نتیجه. یه قسم به عکسه، تو زندگانیش خوب بوده اما عاقبت به شر میشه، نعوذ بالله. مثل زبیر